روایت این است: روی ان موسی علیه السلام استسقى لبنی اسرائیل حین اصابهم قحط. یه زمانی در قوم حضرت موسی قحطی آمد. حضرت موسی کلیم الله به درگاه خدا رفت، مناجات کرد، با خدا ارتباط مستقیم داشت. این بزرگوار به خدا گفت خدایا باران بفرست. فاوحى الله تعالی الیه، خدا به حضرت موسی وحی فرستاد: انی لا استجیب لک ولا لمن معک. نه دعای تو رو مستجاب میکنم ای موسی کلیم الله، نه دعای تو رو مستجاب میکنم، نه دعاهای دیگرانی که با تو دارن دعا میکنن. و فیکم نمام قد اصر علی النمیمه، در میان شما یه آدم سخنچین دو به همزنی هست که دست از این دو به همزنیش بر نمیداره، که از گناهان سخنچینی است. بین دو برادر رو به هم زدن، بین دو شریک رو به هم زدن، بین دو مسئول رو به هم زدن، بین دو جریان رو به هم زدن، بین مردم یک شهر رو به هم زدن، بین مسئولین یک کشور رو به هم زدن. این دو به هم زنی چه نوشته باشه، چه عرض میکنم در دستگاه فضای مجازی باشه، چه در تریبون ها باشه، فرقی نمیکنه. سخنچینی، نمامی، دو به هم زنی بین زن و شوهر، بین پدر و فرزند. فرمود یک آدم سخنچین در میان شما هست و اصرارم داره تو این گناهش. تا وقتی این در میان شما هست، من دعای نه شما رو مستجاب میکنم نه اونایی که با شما دعا میکنم. فقال موسی علیه السلام من هو یا رب حتی نخرجه من بیننا. خدایا به ما معرفی کن این شخص رو، ما اینو بیرون کنیم از میان خودمون. این مانع باران، مانع رحمت خدا شده. مردم تشنن، مزارع تشنن، حیوانات تشنن، معرفیش کن بیرونش کنیم. فقال یا موسی انهاکم عن النمیمه و اکون نماما. من دارم شما را از سخنچینی و دو به همزنی و افشاء سر مردم تو رو منع میکنم و خودم بیام افشاگری کنم. پس چه کنیم؟ خوب دقت کنید. آی مردمی که اومدین امشب اینجا در این مجلس و همه کسانی که در مجامع و مجالس شرکت کردید، بشنوید این کلام رو، قدر خودتون رو بدونید، قدر این اجتماعتون رو بدونید. در روایت دارد فتابو باجمعهم فسقوا. نتیجه این شد اون جمعی که نشسته بودن و نمام هم درون اون جمع بود، همه با هم توبه کردند. خدا هم باران رحمتش رو بر اونها نازل کرد. بنابراین توبه جمعی یکی از کارهای بسیار ارزشمند و مورد پسند خداست. آثار و برکات توبه صحیح چیه؟ در روایتی از امام و مولای مظلوممون امیر المؤمنین سلام الله علیه دارد که هر کس توبه کند خدا توبهش رو بپذیرد و میپذیرد. خداوند امر میکند به اعضا و جوارح این شخص گناهکار که این گناهی که این با چشمش، گوشش، دستش، پاش انجام داده، اینا رو بپوشانید. اون محلهایی که این شخص در اونجا این گناهان را انجام داده، خدا به اون مکانها میگه این گناه را بپوشانید. خوب دقت کنید. معنیش اینه اگه کسی توبه نکنه، این اعضا و جوارح، اون مکانهایی که درش گناه کرده، اون زمانها روز قیامت شهادت میدن ها. ولی اگه توبه کرد، خدا میگه به اینها بپوشانید گناه این شخص را. و اون دو فرشته ای که ثبت میکنن اعمال ما رو، اعمال خیر و اعمال زشت را، و اون که اعمال زشت رو ثبت کرده میفرماید این گناه این شخص را بپوشانید و افشا نکنید. و جالب اینه مردم آمدید به درگاه خدا امشب، خوش آمدید. آمدید در شب شهادت امیرالمؤمنین به درگاه خدا علی رو واسطه کنید و از خدا بخواهیم ما رو ببخشه. خیلی خوش آمدین. یه بشارت هم به شما بدم از قرآن کریم. قرآن میفرماد الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا
کسی که توبه کند و شروع کنه جبران کردن و عمل صالح انجام بده با ایمان، اون وقت گناهاش که بخشیده میشه هیچ. قرآن میفرماد ها فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات. به گوارا باد بر شما مردم این بشارت الهی. خدا میفرماد تمام گناهان اینها رو من تبدیل میکنم به حسنات، یعنی تو نامه عملش عوض گناهان اعمال خیر را می نویسم. در روایتی از رسول خدا محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان تذکر فرمودند کسی که اثر توبه در او ظاهر نشه اون توبه کننده نیست. یک، حقداران رو باید از خودش راضی کنه. دو، نمازهایی رو که نخوانده یا خراب خوانده باید اعاده کنه. سه، آدم گناهکار متکبرانه در میان مردم هرچی امر به معروفش میکردن نهی از منکرش میکردن توجه نمیکرد، باید برگرده متواضع باشه. و یتقی نفسه عن الشهوات، باید نفس خودش رو دیگه از این به بعد که حالا توبه کرده پاک شده و با اومدی تو مجلس، اومدی کنار حرم حضرت معصومه سلام الله علیها، از خدا خواستی تو رو ببخشه، دیگه از این به بعد دنبال شهوات نرود. و یحزل رغبته به صیام النهار، با روزه اون چیزهایی که در اثر لذتها و عرض میکنم کیفی که از گناه برده، گوشتی که به تنش رویده و چربی که پیدا شده، باید اینا آب بشه. این میشه اثر توبه. یه دعایی داره مرحوم کفعمی در بلدالامین، این دعا رو از قول صادق آل محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد نقل کردن. امام صادق فرمودن در هر شب از دهه آخر، یعنی همین شبایی که من و شما توش هستیم الان دهه آخر ماه مبارک رمضانه، امام صادق فرمود در هر شب از دهه آخر در ماه مبارک رمضان بعد از هر فریضه و هر نافله هر کس این دعا رو بخواند خدا میامرزد تقصیرهای گذشته او را و حفظ میکند از معصیت در بقیه این ماه مبارک اونو. ببینید چه دعای مهمیه. وقتی انسان با اخلاص به درگاه خدا بیاد، با اخلاص این دعا رو بخونه، این نتیجهشه. من این دعا رو بخونم: اللهم عد عنا حق ما مضى من شهر رمضان واغفر لنا تقصیرنا فیه و تسلمه منا مقبولا ولا تؤاخذنی ولا تؤاخذنا باسرافنا علی انفسنا واجعلنا من المرحومین ولا تجعلنا من المحرومین. خدایا به حق محمد و آل محمد در این شب عزیز که دعوت کردی، اجازه فرمودی در این مکان شریف جمع بشیم، به حق محمد و آل محمد از سایه گناهان ما رو ببخش و بیامرز، برای که انشالله آماده بشیم تا زیر قرآن کریم این سرهای خود را که خدا لطف کرد به ما، اجازه فرمود زیر قرآن قرار بدیم، در پناه قرآن قرار بگیریم، اعتراف به گناه کنیم، اعتراف به تقصیرها کنیم. یه چند شعری رو از فاضل ارجمند جناب آقای محدثی به عنوان مناجات تقدیم کنم. شما هم در ضمن این که این اشعار رو میخونیم دقت و توجه داشته باشید نسبت به اعتراف به اون چی که باید انجام میدادیم انجام ندادیم، کوتاهی ها و تقصیرها، تا انشالله آماده بشیم برای قرآن به سر گرفتن. چه شب است امشب یا رب، چه شب است یا رب امشب که شکست قلب یاران، چه شبی که فیض و رحمت
رسد از خدا چو باران. چه شبی که تا سحرگاه ز فرشتگان الله برکات آسمانی برسد چو جان نثاران. شب انس و آشنایی، شب عاشقان مهدی است، شب وصل هر جدایی، شب اشک رازداران. شب توبه و انابت، شب صدق و معنویت، شب گریه و مناجات، شب شور و عشق و یاران. شب نغمه های یارب، شب ذکر توبه بر لب، شب گوش دل سپردن به سرود جوی باران. چه بسا که در دل شب سر راه دل نشستیم، که مگر شود ز مهدی نظری به بیقراران. چه خوش است یا رب امشب که خطای ما ببخشی، ز کرم کنی نگاهی به جمیع شرمساران. خدا تو خدایی و خطا پوش، تو بزرگ و اهل احسان. گناه از غلام مسکین، کرم از بزرگواران. حالا از عمق جانت صدا بزن یا رب یا رب یا رب. یا رب یا رب یا غیاث المستغیثین، یا غیاث یا غیاث المستغیثین، یا اله العاصین، یا اله العاصین. اینقدر صدا زدی خدا رو، چی از خدا میخوای؟ الهی الہ، الهی الہ، الهی الہ. بیا خودتو معرفی کن، تو که میگی الهی العفو، تو که میگی ای خدای گناهکاران، تو که میگی یا رب، خودتو به خدا معرفی کن. بگو الهی من بدم اما تو خوبی. همه الهی من بدم، یقین دارم که ستار العیوبی. چه کردی که میگی خدایا من بدم؟
الهی بنده ای شرمنده هستم، الهی بنده ای شرمنده هستم. مگه چه کردی؟ نمک خوردم